سلام. امروز 8 مارس روز جهانی زنه و برخلاف روز زن توی ایران یک روزی کاملا اعتراضیه و زنها توی سراسر دنیا برای به دست آوردن حقوقشون دست به اعتراض میزنن. اما این روز از کجا اومده و زنها طی سالها تظاهرات تو این روز چه حقوقی رو تونستن به دست بیارن؟ اولین تظاهرات روز زن تو 28 فوریه 1909 معادل 9 اسفند 1287 که احمدشاه قاجار تو ایران پادشاه بود توی نیویورک برگزار شد که تعدادی از زنای کارگر آمریکایی دست به تظاهرات زدن. توی این تظاهرات شارلوت پرکینز گیلمن، نویسنده و جامعه شناس آمریکایی، تو جمع مردم سخنرانی کرد و گفت درسته که وظیفه یک زن توی خونه و مادریش متمرکزه، اما خونه باید به معنی کل کشور باشه و به این شکل خواستار حضور زنها توی جامعه شد. کمتر از یک سال بعد تو آگوست 1910 یک کنفرانس بین‌المللی زنان سوسیالیست تو کوپنهاگ دانمارک با الهام از رویداد برگزار شده تو آمریکا برگزار شد و پیشنهاد قرار دادن روز زن داده شد. سال بعد تو 19 مارس 1911 اولین روز جهانی زن با حضور بیش از 1 میلیون نفر تو کشورهای اتریش، مجارستان، دانمارک، آلمان و سوئیس برگزار شد که خواستار حق رأی و تصدی مناصب دولتی بودن و علیه تبعیض جنسیتی تو مشاغل اعتراض کردن. زنان روسیه هم تو سال 1913 به این جنبش پیوستن و از این زمان هر سال تو آمریکا، اروپا و روسیه زنها برای به دست آوردن حقوق برابر تظاهرات میکردن و سخنرانی میکردن. البته باید بگیم که جامعه مرد سالار هیچ وقت تمایل به حضور زن توی جامعه نداره و این تظاهرات هم معمولا با دستگیری سخنرانای زن و خشونت تموم میشد. مثلا تو لندن سیلویا پارکرز تو حین سخنرانی دستگیر شد. یکی هم میایم جلوتر 8 مارس 1917 اتفاقی تو روسیه میفته که این روز رو تاریخی میکنه. تو این برهه که تازه جنگ جهانی اول تموم شده بود و مردم روسیه از حکومت تزاری خیلی ناراضی بودن، کارگرای زن نساجی تو شهر پتروگراد تظاهراتی رو شروع کردن. اما تظاهرات کم کم گسترده شد و کل شهر رو گرفت و به صورت زنجیره‌ای به شهرها و روزهای دیگه منتقل شد و در نهایت هم منجر به انقلاب روسیه و تشکیل حکومت کمونیستی شد و زنان روسیه موفق به دست آوردن حق رأی شدن که دستاورد بزرگی برای زنها به حساب می اومد. این دو تمرین هم که میبینی ترم‌های شورویه که به انقلاب زنان هم اشاره داره. موضوع به دست آوردن حق رأی زنها تو شوروی به زنای بقیه کشورها هم جسارت بیشتری داشت و با افزایش اعتراضات تو سال 1918 زنان انگلیسی، تو سال 1920 زنای آمریکایی و بعدش اتریش، مجارستان و جمهوری وایمار و چند کشور دیگه زناشون تونستن حق رأی رو به دست بیارن. درسته که زنای همه کشورهای پیشرفته در حال تلاش برای به دست آوردن حقوقشون بودن، اما این زنان کمونیست بودن که روز زن رو پیش بردن و خب علتش هم حمایت دولت از زنها بود. بعد از انقلاب 1917 روسیه زنای کمونیست هر سال کنفرانسی رو توی 8 مارس ترتیب میدادن و روز جهانی زنان کارگر تصویب شد که البته این روز عمدتاً توی کشورهای کمونیستی جشن گرفته میشد. کم کم این روز به بقیه کشورهای کمونیست هم ورود کرد و تو سال 1927 که معادل حکومت رضا شاه تو ایرانه 25,000 زن و مرد در حمایت از حقوق زنها تو شهر گوانژو چین به خیابونا اومدن. تحت تاثیر فعالیت‌های گسترده زنای کمونیست تو شوروی تو آمریکا هم جنبش‌ها شدت گرفت و کنگره زنان آمریکایی تشکیل شد که از سیاست‌های مترقی و حقوق کامل زنان حمایت می‌کرد. تو کشورهای دیگه هم به صورت پراکنده موجایی به وجود اومد که این موج‌ها سالها بعد به کشورهای عقب مونده‌تر هم رسید و تو سال 1965 تو افغانستان تظاهراتی به رهبری آناهیتا راتبزاده برگزار شد. اما با وجود سالها تلاش زن‌ها، جامعه مرد سالار از این حرکت زنان استقبالی نمی‌کرد و فقط وقتی مجبور بود کاری رو انجام میداد.
به خاطر همین کم کم این روز به فراموشی سپرده شد تا سال 1969. این سالها تو آمریکا سالهای خیلی مهمیه. آمریکا درگیر جنگ فرسایشی با ویتنامه و همین به زنان و سیاه‌پوستای آمریکایی فرصت داد تا برای به دست آوردن حقوقشون بجنگن. تو سال 1969 یک فعال حقوق زنان به اسم لورا ایکس تو کالیفرنیا تظاهراتی رو ترتیب داد. اما این بار برخلاف بار قبل سازمان‌های کارگری و چپگراها به حمایت از زنان پرداختن و خواستار دستمزد برابر، فرصت‌های اقتصادی برابر، جلوگیری از خشونت علیه زنان و غیره شد و به این شکل بعد از 66 سال مبارزات زنان سازمان ملل 8 مارس رو به عنوان روز جشن انتخاب کرد و از همه اعضا خواست تا به حقوق زنان احترام بذارن. بعد از این رویداد تو کشورهایی که تا الان خبری از حقوق زنان نبود تظاهرات‌هایی به راه افتاد. مثلا تو سال 1978 زنای فلسطینی تظاهراتی کردن و خواهان ترویج سواد، بهداشت و آموزش کافی بودن تا بتونن تو جامعه حضور پیدا بکنن. همچنین تو سال 1979 یعنی اسفند ماه سال 57 در حالی که کمتر از 1 ماه از پیروزی انقلاب گذشته بود تظاهرات گسترده‌ای توسط زنان تو ایران برگزار شد که 6 روز به طول انجامید. اما علت تظاهرات گسترده زنان توی این 1 هفته توی ایران چی بود؟ همطور که میدونید از سال 41 محمد رضا شاه تغییراتی در جهت بهبود حقوق زنان داده بود. از جمله داشتن حق رأی، ورود زنان به ارتش و پلیس، قانون تک همسری برای مردان، ممنوعیت ازدواج دختران زیر 18 سال و البته حجاب و پوشش اختیاری. بعد از انقلاب 57 که زمزمه های یه قانون اساسی بر مبنای شرع اسلام به گوش میرسید، تمامی این حقوق تحت شعاع قرار گرفت، به خصوص مسئله حجاب. بلافاصله بعد از انقلاب صحبت‌های اجباری شدن حجاب بود. به خاطر همین زنای ایرانی به خیابون اومدن و از 17 تا 23 اسفند زنان هر روز تظاهرات کردند و در نتیجه اجباری بودن حجاب لغو شد. تو 28 تیر 59 زهرا رهنورد تو مصاحبه با روزنامه جمهوری اسلامی گفت کاری که با اجبار انجام شود عمر زیادی نخواهد داشت و زور هیچ وقت پیروز نخواهد شد. با اجباری شدن حجاب ممکن است زنان ما یک روز سری سرشان کنند ولی هرگز حامل اخلاق و رفتار اسلامی نخواهند شد. با وجود این تو تیر ماه 59 شورای انقلاب فرمانی رو صادر کرد که خانوما بدون پوشش اسلامی حق ورود به ادارجات رو ندارن. دوباره اعتراضاتی شکل گرفت اما برخلاف قبل با معترضین برخورد و عده زیادی دستگیر شدن و زنای کارمندی که حاضر به پذیرفتن حجاب اجباری نبودن اخراج شدن. روند اجباری شدن حجاب تا سال 60 ادامه داشت و تو این سال با شروع ماه رمضان اعلام شد که باید مقررات حجاب هم جزوش باشه و تو اماکن عمومی رعایت بشه. کم کم هم گروه‌های مخالف اجباری شدن حجاب مثل نهضت آزادی از صحنه حذف شدن و فرصت برای گروه‌های تندرو برای اجباری کردن حجاب فراهم شد. آغاز جنگ هم به نوبه خودش همه توجهات رو به سمت خودش جلب کرد و در نهایت تو 18 مرداد 62 برای عدم رعایت حجاب توی مکان‌های عمومی مجازاتی تعیین شد که شامل حبس از 10 روز تا 2 ماه و 74 ضربه شلاق بود. البته این قانون برای حکومت بسیار چالش برانگیز بود و همچنان هم چالش برانگیزه. با روی کار اومدن دولت خاتمی مقداری از این فشار بر روی زنان کم شد، اما با روی کار اومدن دولت احمدی نژاد و افتادن مجلس دست تندروها این قانون با شدت هرچه بیشتری اجرا شد و خیابون رو برای زنان به جای ناامن و زنان بی‌حجاب رو به عنوان یک مجرم تلقی می‌کرد. با روی کار اومدن دولت روحانی دوباره آرامش نسبی برگشت، اما این آرامش دوامی نداشت و تو سال 1400 با روی کار اومدن دولت رئیسی سیاست‌های احمدی نژادی از سر گرفته شد. اما این بار متاسفانه منجر به مرگ دختری کرد به اسم مهسا امینی شد که اعتراضات و بعدش مخالفت‌های مدنی به راه افتاد که همچنان هم ادامه داره. این بود فلسفه روز جهانی زن توی جهان و از جمله رویداد مهمش توی ایران. اما سوال مهمی که در انتها مطرحه اینه که آیا زنای ایرانی هم مثل زنای کشورهای پیشرفته موفق خواهند شد که حقوق ضایع شده خودشون رو پس بگیرن؟ خوشحال میشم که نظرتون رو توی کامنت ها به همون بگید، اما به نظر من این کاملا به خود زنان کشور ما بستگی داره
که در درجه اول خودشون رو شایسته حقوق برابر بدونن و سپس برای به دست آوردن حقوق برابر تلاش کنن و حتی بجنگن. در درجه دوم مردای کشور ما که باید تلاش کنن که کشور رو از مرد سالاری خارج کنن و بدونن که جامعه مرد سالار رسما 50% پتانسیل خودش که همون زنان هستن رو از دست میده و به مراتب سرعت رشدش کمتر و حتی شاید معکوس هم میشه. ممنونم که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.